سلام و وقت شما بخیر. شما بیننده زیربنا از آریانا نیوز هستین و من سمیرا شجاع هستم. در آغاز توجه کنید به مهمترین رویدادهای اقتصادی افغانستان و جهان. 5 بالاشگاهی مواد نفتی تأسیس شده در شرک مرزی حیرتان هنوز به کار آغاز نکرده است. هرچند رئیس جمهور غنی تا یک فرمان دستور به آغاز کار این بالاشگاه ها را داده بود، اما این فرمان هنوز تطبیق نشده است. با این حال مسئولان در اتاق تجارت بلخ از تلاش‌ها بر کاهش محصولات نفت خام و آغاز فعالیت این پالایشگاه ها خبر می دهند. بانک مرکزی بریتانیا موسوم به بانک انگلستان در نشست روز پنجشنبه خود با هدف مقابله با تبعات شوک ناشی از نتیجه همه پرسی در این کشور مبنی بر خروج از اتحادیه اروپا و بازگرداندن آرامش به بازار تغییر و تحول در سیاست‌های پولی را در دستور کار خود قرار داده است. کاهش نرخ بهره بانک مرکزی از 0.5% به 0.25% یکی از مهمترین تدابیر این نهاد می باشد. وزارت احیا و انکشاف دهات امروز 9 قرارداد را در بخش های سرکسازی با شرکت های خصوصی به امضا رسانید. وزارت احیا و انکشاف دهات می گوید این پروژه ها در ولایات مختلف تطبیق خواهد شد. و برای بحث بیشتر اکبر رستمی سخنگوی این وزارت با ما هستند. آقای رستمی خیلی هم خوش آمدید. تشکر. آقای رستمی، پروژه که امروز قراردادش امضا شد در کدام ولایت ها تطبیق خواهد شد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و بندگان محترم. قسمی که شما اشاره کردین، وزارت احیا و انکشاف دهات به سلسله عقد قراردادهای پروژه های انکشافی در بخش های مختلف خوشبختانه امروز قرارداد 9 پروژه سرکسازی را با شمار شرکت های خصوصی به امضا رسانید. این 9 پروژه تقریبا 144 متر پول میشه که در این زمان اعمار و ساخت 69 کیلومتر سرک شامل میشه. در مجموع قرار است در ولایت های در ولسوالی قلعه‌زال ولایت کندوز، در این زمان در ولسوالی تلفگان ولایت تخار، در ولسوالی مالستان ولایت غزنی، در این زمان در ولایت بامیان، در ولایت دایکندی از جمله ولایت هایی هستند که قرار است و همچنان ولایت غور ولسوالی شهرک قرار است که پروژه های راهسازی روستایی در ولایت ها تطبیق شود. ارزش مجموعی قراردادها که امروز عقد شد 238 میلیون افغانی است که قرار است طی ماهای آینده، طی 6 ماه الی 9 ماه آینده اکثریت از این پروژه ها تکمیل و بهره برداری سپرده شود. قسمی که من قبلا اشاره کردم تنها امروز شامل نیست که نو قرارداد به امضا رسیده، طی زمین یک هفته وزارت احیا و انکشاف دهات چندین قرارداد در بخش های مختلف به امضا رسانید. ضمن یک تعداد پروژه های ما تکمیل و بهره برداری سپرده شده و یک تعداد پروژه هم در گذشته عقد شده و در حال حاضر کار ساختش در حال جریان است. طی یک هفته گذشته در مجموع صرف در سکتور آبرسانی و به منظور رسانیدن آب آشامیدن مردم 182 قرارداد به امضا رسیده شد که دولت های مختلف تطبیق میشه. و در این زمان در سکتور آبیاری که شامل پول، پلچک، سربندها، دیوارهای استنادی و کانالهای آبیاری است هم هفته گذشته 40 قرارداد به امضا رسیده شد که هم یک تعداد از این قراردادها توسط شرکت‌های خصوصی تطبیق میشه و یک تعداد از این قراردادها توسط شوراهای انکشافی در سطح قریه‌ها تطبیق میشه. بنابراین هم کار عقد و امضای قراردادها در وزارت احیا و انکشاف دهات مانند گذشته در حال جریان است و هم تطبیق پروژه ها در حال جریان است و هم طی هفته گذشته و در نهایت به مشکل عادیش یک تعداد پروژه های انکشافی وزارت در ولایت های مختلف تکمیل میشه و بهره برداری سپرده میشه. آقای رستمی، این پروژه ها که گفتین در ولایت های مختلف تطبیق میشه، با تطبیق این پروژه ها دقیقاً چقدر افراد مصروف کار خواهند شد و برای چقدر نفر زمینه کار مساعدند؟ البته مختص امروز که نو قرارداد در سکتور ترانسپورت که شامل ساخت سرکا و پول و پلچک هاست به امضا رسانیده شد، بالاتر از 54,000 فرصت کاری صرف از طریق تطبیق نو پروژه زمینه کار برای مردم مساعد میشه. همین طور هر پروژه‌ای که تطبیق میشه زمینه های کاریابی را برای ده ها هزار تن از هموطنان ما البته به شکل موقت، میان مدت و دراز مدت مساعد میسازه.
خیلی خوب، پروژه‌ای که در بخش آبرسانی شما یادآوری کردین، از این پروژه ها قبلا چقدرش در کدام ولایت ها تطبیق شد؟ در کل وزارت احیا و انکشاف دهات طی سالهای گذشته در یک سکتورهایی که بیشترین تمرکز کرده سکتور تهیه آب آشامیدنی یا آبرسانی است، به دلیل که آب مایه حیات است و از نیازهای اساسی مردم است در سطح دهات افغانستان، و در کنار سکتور ترانسپورت و سکتور آبیاری بیشترین پروژه هم در سکتور تهیه آب آشامیدنی و حفظ صحیح محیطی تطبیق شده. به طور مثال وزارت احیا و انکشاف دهات از طریق تطبیق پروژه های خود طی سالهای گذشته توانسته به اساس آخرین آماری که توسط اداره احصای مرکزی افغانستان به نشر رسیده 58.4% آب آشامیدنی صحیح و پاک مردم دهات و روستاها را تامین بکنه. یعنی به این معناست که با تطبیق پروژه های وزارت طی دوره حکومت وحدت ملی و در گذشته عملا 58% مردم با آب آشامیدنی دسترسی دارند. این به این معناست که 42% دیگر هنوز هم با آب پاک و آب آشامیدنی دسترسی ندارند. به همین خاطر وزارت تمرکز خود روی افزایش پروژه های آبرسانی بیشتر ساخته. هفته گذشته کنفرانس خبری که ما در مرکز رسانه‌های حکومت داشتیم، طی روزهای گذشته عملیات پاکسازی در یک تعداد از ولسوالی های ناامن ولایت ننگرهار، بخصوص در ولسوالی اچین، کود، دیبالا و نازیان که دایشان و ترورستان در اوجه حضور داره و ولسوالی کود کاملا توسط نیروهای شجاعی امنیتی ما پاکسازی شد از وجود دایشان و ترورستان، زمینه بر از این مساعد شد که نخستین اولویت و نخستین خدمات اساسی که مردم در سطح از ولسوالی نیاز داره که آب آشامیدنی است، تیم های تکنیکی و انجینیرها به ولسوالی فرستاده شده. در گام اول کمک های عاجل و اضطراری بر مردم صورت گرفت، گام دوم بررسی پروژه ها آغاز شده. وزارت از بودجه اضطراری خود یک مقدار کمک را برای این ولسوالی ها در نظر گرفت. قرار است طی چند روز آینده تقریبا 300 منبع آبی تنها در ولسوالی های اچین، کود، دیبالا، نازیان، سرخرود، غنیخیل، روداد و کامه، این ولسوال بخصوص 4 ولسوالی جنگ زده که ولسوالی کود است، اچین است، دیبالا و نازیان که کود کاملا تصفیه شده، 300 منبع آبی شامل ساخت شبکه‌های آبرسانی و دیگر پروژه های متمم سکتور آبرسانی تطبیق شود که چالش های مردمی از این ولسوالی ها در راستای کمبود آب آشامیدنی کلا حل میشه. این تنها مسئله سکتور آبرسانی و تهیه آب آشامیدنی بود. وزارت آمادگی کامل خود داره تا با تصفیه سازی کامل از این ولسوالی ها دیگر پروژه های خود شامل پروژه های سرک سازی، پروژه های آبیاری، برق و دیگر پروژه های انکشافی که در دهات تطبیق میشه در این ولسوالی ها هم در نظر بگیره. از نگاه مالی وزارت آمادگی کامل داره، این بودجه را در اختیار داره که با تصفیه سازی کامل این پروژه های خود تطبیق بکنه. همین طور هفته گذشته توسط وزیر احیا و انکشاف دهات 182 قرارداد صرف در سکتور آبرسانی به امضا رسانیده شد که تقریبا ساخت شامل 37 شبکه آبرسانی قرار است جدیدن ساخته شود و دیگر پروژه هایی که متمم سکتور آبرسانی است. این پروژه هایی که 182 چند قرارداد بود، اینا در کدام ولایت است؟ ولایت های شمالی را میتونه در بر بگیره؟ پروژه های آبرسانی در سراسر افغانستان تطبیق میشه، هیچ ولایت مستثنا نیست، اما یک تعداد از ولایت هایی هستند که شدیداً با آب آشامیدنی نیاز دارند. بیشتر در فصل تابستان به دلیل که افزایش گرما شدت پیدا میکنه، یک تعداد از ولسوالی ها و قریه ها در ولایت های شمالی و شمال شرقی که بلخ، جوزجان، فاریاب، سریپول، سمنگان، تخار، کندوز شامل است، حدود 620 قریه است که اینا در یک شرایط خاص جغرافی و یک اقلیم نامناسب قرار دارند. یک تعداد از این مناطق نفتخیز است. به این وقتی که مناطق نفتخیز بود آب شور داره، آیا آب در اختیار نداره؟ یک تعداد از این مناطق آب های سطحیشون شور است. کار ساخت شبکه‌های آبرسانی تا حدی بر وزارت احیا و انکشاف دهات محال شده، ناممکن شده. یگانه راه حلی است که از اطراف دریای امو کار پروژه آبرسانی آغاز شود که تقریبا یک تعداد از این قریه ها ده ها کیلومتر و یک تعداد از این قریه ها هم صدها کیلومتر فاصله داره که با یک هزینه بسیار هنگفت نیاز داره. بلن به صورت عاجل به منظور ای که مشکلات مردم بخصوص در فصل تابستان که شدت گرما افزایش پیدا میکنه حل شود، وزارت همه ساله با آغاز ماه اسد و حتی در ماه سرطان الی 3 یا 4 ماه اواخر ماه میزان
توزیع و انتقال آب توسط تانکرها را به شکل اضطراری و عاجل برای 620 قریه آغاز میکنه. امسال هم خوشبختانه تقریبا دو هفته قبل روزانه 1.4 میلیون لیتر آب برای حدود 1 میلیون تن در 620 قریه توزیع میشه و این آب پاک و آب صحی است. این مردم در یک وضعیت قرار دارن که در زمستان به مشکل سنتی برف ها را ذخیره میکنه و الا در فصل تابستان هم از آب از استفاده میکنه و بعد از او که گرما شدت شفزایش پیدا کرد به دلیل تکنیکی نمیتونه از اینا استفاده بکنه. توسط تانکرها به این مردم انتقال داده میشه، فکر نمیکنید که خیلی مشکل است و زمانگیر است کار شبکه دائمی بر از اینا آب صحی رسانده شد؟ به شکل اضطراری و عاجل است. بله. به شکل روزانه به اساس استانداردهای جهانی که چقدر آب نیاز است به هر فرد 14 لیتر آب، یعنی حتی بالاتر از او توزیع میشه. در قسمت انتقال آب و توزیع آب پاک و صحی هیچ چالش وجود نداره برای 620 قریه. همه ساله مشکلشان حل میشه، از بیجا شدنشان جلوگیری میکنه، باعث بروز امراض که در نبود آب آشامیدنی میشه مشکلشان حل میشه. اما در دراز مدت وزارت پلان داره تا از من قبلا هم اشاره کردم برای شما، تا با ساخت شبکه‌های بزرگ، پروژه بزرگ در از طریق مسیر دریای عمو مشکلات مردم در دراز مدت حل شود، ولی به دلیلی که تخمینایی که صورت گرفته بالاتر از 100 میلیون دلار در حقیقت یک شبکه اوج نیاز است که یک از عهده وزارت در شرایط کنونی بیرون است و با توجه به اینکه تنها برنامه آبرسانی وزارت هیانکشافده ها سالانه حدود 20 میلیون دلار الی 25 میلیون دلار بر 34 ولایت افغانستان هزینه میکنه. آقای رستمی، برای تطبیق این پلان چقدر وقت نیاز است؟ البته تنها در جاهایی که امکانات مساعد است وزارت پروژه های بسیار بزرگ را تطبیق کرده. مثلا این مشکلی که یک تعداد از مناطق شمال و شمال شرقی دارن، 620 قریه که من به شما اشاره کردم، مردم بالتیخس داره، مردم نیمروز داره، خصوصا شهر زرنگ، مردم شهر چارکار در شمال کابل، ولایت پروان داره، یک تعداد از ولایت های دیگری هم است که با این مشکل روبرو هستند. ولی در جاهایی که امکانش بوده وزارت بزرگترین پروژه خود تطبیق کرده، از جمله در ولایت نیمروز یک از بزرگترین پروژه آبرسانی وزارت برزش 23 میلیون دلار در نیمروز تطبیق شده که کار فیز اول تکمیل شده، فیز دوم هم 70% پیشرفت کاری داره. آب آشامیدنی حدود تا حال حاضر 70% مردم تامین شده. با تکمیل فیز دوم کلا مشکلات مردم از کمبود آب آشامیدنی صحی در ولایت حل میشه. همینطور در ولایت بادغیس بزرگترین شبکه کارش آغاز شده. ولایت پروان بخش شهر چارکار که بسیار مردم با مشکلات کمبود آب آشامیدنی مواجه است، قرار است طی زمین دو هفته کار ساخت بزرگترین شبکه آبرسانی از جبل سراج، ولسوالی جبل سراج پروان آغاز شود و امتداد پیدا بکند تا شهر چارکار. بنان در جاهایی که امکانش است وزارت پروژه های خود تطبیق کرده، ولی متاسفانه این مناطق از مناطق است که در شرایط اقلیم جغرافی های خاص خود قرار داره، اقلیمش تا حدی نامناسب است، مناطقشون نفتخیز است و آبهای سطحیشون شور است، تا حد تطبیق پروژه های بزرگ ناممکن ساخته و پروژه به یک شک پروژه های به بالاتر از 100 میلیون دلار نیاز است که از مسیر دریای عمو لولاکشیش و مشکل مردم حل شود. آقای رستمی، فصل گرما هست و بیشتر توجه وزارت انکشاف دهات هم به گفته شما روی شبکه های آبرسانی از ولایات مختلف، جز این دیگر کدام برنامه هایی دارین که در این ولایت ها باز هم شما میخواین تطبیق کنید؟ پروژه های وزارت انکشاف دهات در ولایت های مختلف تطبیق میشه، تنها در سکتور تهی آب آشامیدنی نیست، در سکتورهای مختلف است. مثلا در حال حاضر هم در سکتور تهی دوره حکومت وحدت ملی اگر اشاره بکنیم، تقریبا 6196 پروژه آبرسانی صرف از طریق وزارت هیانکشاف دهات در 34 ولایت افغانستان تطبیق شده که 135 میلیون دلار هزینه برداشته. یعنی در حال حاضر هم کار ساخت بالاتر از 1400 پروژه آبرسانی در 34 ولایت افغانستان جریان داره که شامل ساخت شبکه آبرسانی و دیگر پروژه هایی که متمم سکتور آبرسانی است کارش جریان داره و اکثریت از این پروژه ها تا آخر سال مالی 395 تکمیل میشه. بنان یک از سکتورهایی که وزارت روی از تمرکز داره سکتور آبرسانی است. دیگر پروژه هم در سکتور ترانسپورت، آبیاری به شکل عادیش ادامه داره و این ولایت های ولسوالی های جنگ زده را که من اشاره کردم و همچنین یک تعداد مناطقی که در شمال و شمال شرق
شمال شرق ولایت های شمالی و شمال شرقی قرار دارن. اینا به دلیل فصل تابستان و شدت گرما نیاز اساسی نسبت به دیگر مناطق با آب آشامیدنی مردمشان دارن. آقای رستمی، پروژه را که شما اشاره کردین چقدر در ولایت ها به شکل یکسان تطبیق میشه؟ یکی از متاسفانه نگرانی هایی که بخصوص در گذشته وجود داشته همین مسئله توازن انکشافی یا عدالت اجتماعی در پروژه انکشافی بوده. بدون شک این را باید اعتراف کرد که اما عدالت اجتماعی یا انکشاف متوازن بر اساس آنچه که در قانون اساسی افغانستان پیش بینی شده در یک تعداد از ولایت ها متاسفانه رعایت نشده. تا سالهای گذشته اگر در کل ما پروژه ها را بررسی بکنیم حدود 20 ولایت افغانستان ولایت های تقریبا انکشاف یافته هستند. میزان سرمایه گذاری قناعت بخش است و یعنی بالاتر از تخمینی که صورت گرفته $102 است در حدود 20 ولایت. حدود 8 ولایت است که به شکل متوسط است و 7 ولایت دیگه متاسفانه توازن انکشافی رعایت نشده، عدالت اجتماعی تحقق پیدا نکرده. این نه تنها در پروژه های آبرسانی است، در تمام پروژه های انکشافی مشکل وجود داشته. بنان وزارت برنامه خاص خود در این راستا روی دست دارد تا به اساس قانون اساسی افغانستان و دیگر قوانین نافذه پروژه های انکشافی به اساس عدالت اجتماعی آن چیزی که در قانون اساسی پیش بینی شده در سراسر افغانستان تطبیق شود. متاسفانه در حال حاضر ولایت هایی که با این چالش روبرو است، ولایت پکتیکا، از غزنی، میدان وردک، دایکندی، فرا، کنر، نورستان، اینا از جمله ولایت هایی هستند و در این زمان غور که توازن انکشافی کمتر روایت شده و میزان سرمایه گذاری بالای فی نفر دهاتی تا سالهای گذشته بسیار کم بود. سپاس اکبر رستمی، سخنگوی وزارت احیا و انکشاف دهات. وقت برنامه ما خیلی کم است. بازم سپاس از شما که دعوت ما را پذیرفتین و بیننده های عزیز، حال توجه کنید به نرخ بعضی اسعار خارجی در مقابل پول افغانی در بازار امروز کابل. $1 آمریکایی 67 افغانی و 48 پول، 1 یورو 74 افغانی و 15 پول، 1 پوند انگلیسی 87 افغانی و 16 پول، 1 درهم امارات 18 افغانی و 17 پول، 1000 تومان ایرانی 19 افغانی و 1 پول، 1000 کلدار پاکستانی 622 افغانی و 7 پول و 1000 کلدار هندی 1025 افغانی با 2. و این هم نرخ طلا. 1 گرم طلای کویتی 2450 افغانی، 1 گرم طلای سنگاپوری 2380 افغانی، 1 گرم طلای بحرینی 2500 افغانی، 1 گرم طلای عربی 2400 افغانی، 1 گرم طلای ایرانی 2000 افغانی و 1 گرم طلای روسی 2000. و این هم نرخ مواد اولیه. 1 کیلو شکر 56 افغانی، 1 بریارد خارجی 1410 افغانی، 1 بوری برنج خارجی 1900 افغانی، 1 لیتر تیل پترول 37 افغانی و 1 کیلو گاز 39 افغانی. سپاس از همراهیتان تا این دم. تا فردا، خدا نگهدار.